بعض شایعات و خرافات در بین مردم نشر میشه به عنوان دین. در بین مردم بعض شایعه پخش شده که قرآن کریم هایتان جستجو کنین، موی پیامبر صلی الله علیه و سلم را داخلش پیدا میکنین، او را پیدا کردین دعا کنین به آرزویتان میرسه. مطلق دروغ است. با موی پیامبر خود را فریب ندین. ما را الله و رسول الله امر نکرده که شما از موی پیامبر پیروی کنید. راه پیامبر را تعقیب بکنین تا تمام آرزوهایتون برآورده شود. رسول الله عظمتش خیلی بالاتر و والاتر و اعلاتر هست. خیلی فضیلت داره. الله متعال نام رسول الله در قرآن نام خود ذکر میکنه. لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه میخوانیم ما شما. اما به خود را فریب نده که ما در جستجوی موی پیامبر باشیم، در جستجوی روش پیامبر قدم به قدم پیامبر را تعقیب بکنیم تا ما رستگار شیم. این رد هست، اشتباه هست. دوم گپی که رمضان نزدیک هست. یک ماه پیش از رمضان، یک کنیم ماه پیش از رمضان بعضی دوستا در صفحات اجتماعی بعضی چیزهایی را نشر میکنن، یک حدیث ساخته شده را نشر میکنن. به طور مثال میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرموده کسی که امتی های مرا پیش از آمدن رمضان خبر بسازن، بشارت بدن از آمدن رمضان، جهنم سرش حرام میشه و بهشت سرش واجب میشه. مطلق دروغ هست. نه راوی از این معلوم هست، نه سندش به اثبات رسیده، نه متنش درست هست، نه کتاب حدیثی که در کدام کتاب روایت شده اصلا نوشته نیست. این دروغ هست. کاغذها در بین مردم نشر میشه به عنوان خیر جاریه یا صدقه جاریه یا ثواب جاریه، یا در موبایل هم نشر میشه. کاغذ از نوشته است این دعا را اگر بخوانید 360 حج ثواب داره، مثل که 360 حج انجام داده باشید، 360 غلام را آزاد کرده باشید، 360 ختم قرآن کریم کرده باشید، 360 ذکر کرده باشید و 360 از این نه راویش معلوم است، نه کتاب حدیثش معلوم است، نه سندش دقیق است و نه متنش دقیق است. میگه دعا را اگر خواندین فقط در عمر یک بار، در هیچ حدیث رسول الله تو عبادتی وجود نداره که در عمر یک بار. یا در موبایلاتون بعضی وقت پیام را اگه به 100 نفر نشر کردی برات خوشحالی میرسه، اگر نشر نکردی برات خفگی میرسه. هیچ خفگی نمیرسه، دلتون جمع باشه. این برای مردم نشر کنین، چند روز بعد براتون الله متعال اولاد نصیب میکنه. این برای مردم نشر کنین، چند روز بعد ازدواج میکنه. این برای مردم نشر کنین، به بختت میرسه. اشتباه است تمامش. یا یک کاغذ دیگه در بین مردم نشر میشه با نام شیخ احمد در مدینه منوره خواب دیده، 100 سال میشه این خواب میبینه. میگه من خواب دیدم در مدینه منوره شب جمعه که 60,000 از امت رسول الله صلی الله علیه و سلم به جهنم داخل شده. دروغ هست. باز در زیرش نوشته کرده اگر دروغ شماریدین یک غم خیلی خطرناک براتون میرسه. هیچ غمی نمیرسه. این 3 سال پیش ما گفته بودیم تا به حال غم نرسیده. دروغ هست کلش. و اگر غم هم برسه از یاد راست نیست، متوجه باشید. از یاد راست نیست، اشتباه هست. و یکی پیامد موبایل میاد تو رو قسم به خدا رو به 100 نفر روان کن. اشتباه هست، دروغ هست. اگر این متن رو دوست داری نوشته که الله اکبر، دروغ هست. همین کارا رو نکنیم. این دین اینقدر دین بی معنا نیست که قدر گپای بی معنا در داخلش وجود داشته باشه. از خود فضیلت نسازیم، فضیلت تراشی نکنیم، دین را نپندانیم. و دین تکمیل هست، ضرورت نیست که ما کدام فضیلت بیان کنیم. بریم احادیث پیامبر را ببینیم. آیات قرآن کریم خیلی فضایل بیان شده و او عمل کنیم. امور کمش را عمل کنیم هم صحیح است.